سلام و درود دوستان. امیدوارم همیشه شاد و سلامت باشید. امروز در این ویدیو مشکلی که ممکنه شما هم به آن دچار باشید رو بررسی میکنم و اون اثر کمبود ویتامین ها بر درد سیاتیک و سندروم تونل کارپه. در ابتدا این دو مشکل رو تعریف و بعد اثرات کمبود این ویتامین ها رو بررسی میکنم. لازم به ذکره که این ویدیو صرفاً جنبه آموزشی داره و جایگزین اقدامات پزشکی و درمانی محسوب نمیگردد. درد سیاتیک در باسن ایجاد میشه و میتونه به پشت ران و پا منتشر بشه و در نشستن و رانندگی مشکل ایجاد میکنه. درد و بی‌حسی در مچ دست CTS یا سندروم تونل کارپ نام داره. سندروم تونل کارپ هم مشکل بزرگیه که بعضی از افراد برای خلاص شدن از آن به جراحی رو میارند، اما در واقع ممکنه به جراحی نیاز نداشته باشند و با رفع کمبود بعضی ویتامین ها بهبود یابند. امروز در این ویدیو به کمبود شایع 3 ویتامین مهمی که ممکنه در این دو مشکل دخالت داشته باشند میپردازم. این 3 ویتامین از ویتامین های گروه B هستند: ویتامین B1، ویتامین B6 و ویتامین B12. این 3 ویتامین به شدت بر روی سیستم عصبی اثرگذارند، به ویژه بر روی اعصاب سیاتیک و مدیان، دو عصبی که سبب درد و بی‌حسی در پا و مچ دست میشوند. در پا به آن درد سیاتیک و در مچ دست به آن سندروم تونل کارپ میگند. از ویتامین B6 یا پیریدوکسین شروع میکنیم. شما باید اهمیت ویتامین B6 رو بدونید و اینکه کمبود اون در بروز مشکلات بسیاری از جمله مشکلات سیستم عصبی نقش داره و این به خاطر اینه که ویتامین B6 در کارکرد 160 آنزیم مختلف در بدن دخالت داره و علاوه بر علائم نورولوژیک، علائم التهاب روده، بیماری کرون و التهاب کیسه صفرا رو نیز ایجاد میکنه. اما امروز ما فقط به مشکلات سیستم عصبی ناشی از کمبود این ویتامین میپردازیم. ویتامین B6 به ساخت غلاف میلین عصب کمک میکنه. غلاف میلین دور عصب رو میپوشونه و موقعی که اون رو از دست بدید، عصب کارکرد طبیعی خودش رو از دست میده. و علائمی مثل سوزن شدن، خواب رفتن، سوزش و درد در اندام مبتلا رو به وجود میاره، چون سیگنال های عصبی از طریق اعصاب منتقل میشن و پروتئینی که میلین رو میسازه به ویتامین B6 وابسته است. میلین یک ساختار پروتئینی و چربی چند لایه است. علاوه بر این ویتامین B6 به تولید انتقال دهنده های عصبی نیز کمک میکنه. نوروترانسمیترها یا انتقال دهنده های عصبی ارتباطات بین عصبها رو در سراسر سیستم عصبی بدن ممکن می سازند. ویتامین B6 در کارکرد 2 تا از مهمترین انتقال دهنده های عصبی یعنی دوپامین و سروتونین دخالت داره. دوپامین بیشتر در انگیزه، لذت و پاداش اثر گذاره و سروتونین در خلق و خو، شادی، خواب و آرامش نقش داره. ویتامین B6 از تمامیت و یکپارچگی عصب‌ها نیز محافظت میکنه. این محافظت در اعصاب حسی نسبت به اعصاب حرکتی بیشتره و همون گونه که میدونید اعصاب حرکتی حرکت عضلات را کنترل میکنند و اعصاب حسی درد، لمس، سرما و گرما رو کنترل میکنند و این اعصاب حسی هستند که میتونن سوزن شدن، خواب رفتن و سوزش رو ایجاد کنند. و درد سیاتیک و سندروم تونل کارپ در دسته اعصاب حسی قرار می گیرند. ویتامین ها تأثیر زیادی بر عملکرد اعصاب دارند. ویتامین B6 به افزایش هدایت عصبی نیز کمک میکنه، یعنی سرعت سیگنال های عصبی رو افزایش میده و این سبب عملکرد مطلوب و طبیعی اعصاب میشه. همچنین ویتامین B6 در متابولیسم دستگاه عصبی دخالت داره. ویتامین B6 بر اعصاب چشم نیز اثر گذاره و اگه کمبود ویتامین B6 داشته باشید ممکنه دچار میوپاتی بشید. میوپاتی به ضعف عضلانی گفته میشه و میوپاتی عضلات چشم سبب نزدیک بینی میشه. کمبود ویتامین B6 سبب سر و تشنج هم میشه و برای این بیماران ویتامین B6 تجویز میشه. مقدار نیاز روزانه بدن به ویتامین B6 بسیار کم، یعنی 1.4 تا 2.1 میلی گرمه و اگه شما بخواید قرص ویتامین B6 رو مصرف کنید در مقادیر 50, 100 و 250 میلی گرم در دسترس است که 2000 بار بیشتر از میزان نیاز روزانه بدن شماست. ویتامین B6 دو شکل متفاوت داره: فعال و غیر فعال.
پیریدوکسین شکل غیرفعال اونه که در کبد تبدیل به فرم فعال اون یعنی پیریدوکسال 5 فسفات میشه و اکثر مردم تفاوت فرم فعال و غیرفعال اونو نمیدونن. مصرف مقادیر زیاد پیریدوکسین سبب بروز علائم کمبود اون میشه و این یکم عجیب به نظر میرسه، اما باید بگم که فرم فعال و غیرفعال ویتامین B6 با هم رقابت میکنن. یعنی شما اگه فرم غیرفعال یا به عبارتی پیشساز فرم فعال اونو به مقدار زیاد مصرف کنید، فرم فعال که برای بدن ضروریه رو کم میکنید و کمبود ویتامین B6 و علائم اونو پیدا میکنید. بنابراین توصیه من اینه که اگه کمبود ویتامین B6 دارید، فرم فعال اونو مصرف کنید و بیشتر مردم این رو نمیدونن و فرم غیر فعال ویتامین B6 رو مصرف میکنن. با افزایش سن جذب ویتامین B6 مشکل شده و مصرف بعضی داروها، الکل، قرص‌های ضد بارداری و حتی ژنتیک جذب ویتامین B6 رو کاهش میده. مشکل ژنتیک هم به این شکله که فرد در تبدیل فرم غیر فعال ویتامین B6 به فرم فعال اون ضعف و مشکل داره و در این حالت نمیتونه از رژیم غذایی نیز ویتامین B6 دریافت کنه و باید فرم فعال ویتامین B6 رو مصرف کنه. غذاهای سرشار از ویتامین B6 شامل پروتئین‌های حیوانی مثل ماهی، گوشت مرغ و تخم مرغ. البته اگه شما گیاهخوار هستید، مستعد ابتلا به کمبود ویتامین B6 هستید و اگر سیگار میکشید یا مبتلا به دیابت هستید یا قهوه زیاد مینوشید، مثلا 4 فنجان در روز، احتمال کمبود ویتامین B6 در شما بالاست. اگر تا اینجا ویدیو برایتان مفید بوده، از کانال را سابسکرایب و ویدیو را لایک نمایید. ویتامین مهم دیگه‌ای که کمبود اون سبب مشکلات عصبی میشه، ویتامین B12 است. بدون ویتامین B12 میلین ساخته نمیشه. ویتامین B12 با تولید میلین و فاکتورهای رشد عصب ترمیم اعصاب را به عهده داره. بنابراین ویتامین B12 خیلی مهمه و فرم مصنوعی اون یا سیانوکوبالامین را توصیه نمی کنم و در صورت نیاز به مصرف مکمل ویتامین B12 توصیه من نوع طبیعی اون یعنی متیل کوبالامینه. همان دلایلی که باعث کمبود ویتامین B6 میشه، سبب کمبود ویتامین B12 هم میشه، مثل نوشیدن زیاد الکل، ابتلا به دیابت، سوء جذب، قرص‌های ضد بارداری و داشتن زمینه ژنتیک که بسیار شایع است. اما علاوه بر اینها، نداشتن اسید کافی معده هم از دلایل کمبود ویتامین B12 است که در این حالت شما دچار رفلاکس اسید معده به مری و گاستریت میشید. در مورد رفلاکس اسید معده به مری ویدئویی دارم که لینکش رو در بالای صفحه میبینید. در کل 2 دلیل اصلی برای کمبود ویتامین B12 وجود داره. یکی نخوردن گوشت قرمز، جگر و غلات و دیگری علت ژنتیک که سبب کمبود ویتامین B12 میشه و در این حالت باید متیل کوبالامین مصرف بشه و مصرف زیاد فولیک اسید میتونه علائم کمبود ویتامین B12 رو پنهان کنه. آخرین موردی که به اون میپردازم کمبود ویتامین B1 است. کمبود ویتامین B1 یا تیامین سبب نوروپاتی محیطی میشه و مبتلایان به مقاومت انسولینی، دیابت و پردیابت رو بیشتر درگیر میکنه. چون ویتامین B1 به سوخت و ساز کربوهیدرات و قند در بدن کمک میکنه. بنابراین مصرف زیاد کربوهیدرات و قند ویتامین B1 بیشتری رو نیاز داره و اگه شما کربوهیدرات و قند زیاد مصرف میکنید، معمولاً به کمبود اون دچار میشید و کمبود اون سبب بروز مشکلات نورولوژیک یا عصبی در پشت پاها، کف دستها، مچ دست و عصب سیاتیک میشه. مصرف زیاد قهوه و چای هم سبب کمبود ویتامین B1 میشه. ویتامین B1 در خونرسانی به دستگاه عصبی بدن نیز دخالت داره و بدون ویتامین B1 اکسیژن و خونرسانی با تأخیر به سیستم عصبی انجام میگیره و میتونه مشکلات عصبی ایجاد کنه. اگه کمبود ویتامین B1 دارید، توصیه من به شما مصرف بنفوتیامینه. بنفوتیامین شکل محلول در چربی ویتامین B1 و محلول در چربی بودن بنفوتیامین سبب میشه راحت‌تر به سلول‌های عصبی نفوذ کنه و به همین دلیل برای مبتلایان به نوروپاتی دیابتی مناسبه. میزان جذب بنفوتیامین در مقایسه با تیامین یا نوع محلول در آب اون 3.5 برابر بیشتره. ویتامین B1 آنتی اکسیدانی بسیار قدرتمنده که میتونه عوارض دیابت رو
نه تنها در عضلات و پاها بلکه در چشم، قلب و کلیه بی اثر کنه. در پایان خواهشمندم نظرات ارزشمند خودتون رو در مورد این ویدیو آموزشی کامنت کنید و سوالهای خودتون رو بپرسید تا در کمترین زمان ممکن به اونا پاسخ داده بشه. خیلی ممنون از اینکه تا آخر ویدیو همراه من بودید. لطفاً برای آگاهی و اطلاع عزیزان و دوستانتون ویدیو را با اونها به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت از ما حمایت کنید. بدرود.